سلام، به خانواده‌های سلطنتی خوش اومدین. در برنامه امروز به زمینه‌های گرایش محمدرضا شاه پهلوی به شوروی و چین اشاره می‌کنیم. ممنون که امروز هم به ما سر زدید و ما را انتخاب کردین. و باز هم ممنون بابت لایک، سابسکرایب و ارسال برای دوستاتون که از این طریق از ما حمایت می‌کنید. فراموش نکنید اگر از برنامه‌های ما خوشتون اومد، حتما اون زنگوله رو فشار بدین تا روزهای بعدی هم بتونید ما رو همراهی کنید. دخالت مستقیم بیگانگان در امور ایران و به عبارتی بهتر نقش آنان در سیاست خارجی این کشور به بیش از 2 قرن قبل یعنی حدود اوایل دوره قاجار برمیگرده. قاجارها نه تنها در زمینه اتخاذ یک سیاست مستقل در زمینه امور خارجه ناتوان بودند، بلکه در تصمیم گیری امور داخلی ایران هم به شدت زیر فشار دولت‌های قدرتمند جهان در اون بره از زمان یعنی روس و انگلیس قرار داشتند. با روی کار اومدن حکومت پهلوی، رضا شاه ادعا کرد که سیاست مستقلی در عرصه امور داخلی و خارجی در پیش میگیره. اما این ادعای او که فراز و فرودش در صحنه قدرت سیاسی ایران با ایفای نقش مستقیم دول بیگانه بود، طبیعتاً نمیتونست مطابق واقعیت باشه. دهه 1320 به خاطر بی‌ثباتی سیاسی در ایران نمونه مبرهن دخالت بیگانگان در امور داخلی این کشور بود. در آغاز دهه 1330 دکتر مصدق تونست دست دولت‌های خارجی رو از دخالت در امور ایران قطع کنه. اما این دوره زمانی چندان ادامه پیدا نکرد. زیرا با وقوع کودتای 28 مرداد ابرقدرتی نوظهور در عرصه جهانی یعنی آمریکا وارد صحنه سیاسی ایران شد و با وابستگی فزاینده حکومت پهلوی دوم به این ابرقدرت نوظهور دوره جدیدی از دخالت بیگانگان در ایران شروع شد. این روند ادامه پیدا کرد تا اینکه در اوایل دهه 1340 محمدرضا پهلوی از اتخاذ سیاست خارجی جدیدی با عنوان سیاست مستقل ملی سخن به میان آورد. این سیاست با تبلیغات شدید و پرسر و صدای عوامل حکومت وقت بازتاب زیادی در کشور طی اون مقطع زمانی پیدا کرد. سردمداران رژیم پهلوی تلاش کردند اولین جلوه این خط مشی رو در مناسبات با همسایه کمونیست مرزهای شمالی خود یعنی اتحاد جماهیر شوروی نشون بدن. حکومت پهلوی که حدود 1 دهه در چنبره سلطه غرب به ویژه ایالات متحده قرار داشت، با یک چرخش سوری به چپ در روابط بین الملل در آغاز دهه 1340 در صدد تنش زدایی با مسکو برآمد. اوج این روابط به ظاهر دوستانه میان دو طرف در میان این دهه بود که نه فقط در زمینه سیاسی بلکه به حوزه‌های اقتصادی، فنی، فرهنگی و حتی نظامی هم کشیده شد. این تظاهر به مناسبات دوستانه و نزدیک به اندازه‌ای از سوی حکومت پهلوی پررنگ جلوه می‌کرد که شخص محمدرضا پهلوی مرزهای ایران شوروی رو مرزهای صلح و دوستی لقب داد. بنابر اظهار برخی صاحب نظران، ایجاد این مناسبات یکی از راه‌های خروج پهلوی دوم از زیر فشار روانی و سیاسی مبنی بر این واقعیت بود که او آلت دست امپریالیسم آمریکاست. و البته مطابق برخی دیگر از دیدگاه‌ها از دیدگاه شاه مقصود از نزدیکی با شوروی گرچه حرکت ظریفی نبود، اما به هر حال اخطاری به حساب می اومد تا آمریکا تمکین او رو مسلم تصور نکنه و زیاد از حد به او فشار نیاره. به عبارتی پهلوی دوم از این طریق تلاش فراوانی کرد تا نشون بده در زمینه سیاست خارجی مستقله. شایان ذکر کاهش تیرگی روابط میان ایالات متحده شوروی در آغاز دهه 1340 هم میتونست در روند مثبت مذاکرات بین مقام‌های ایران شوروی مؤثر بوده باشه. کندی و خروشچف در تاریخ خرداد 1340 در وین با هم دیدار کردند و دقیقاً 1 سال بعد از اون مذاکرات سران سیاسی ایران شوروی انجام شد تا در نهایت در شهریور 1341 توافقاتی بین دو طرف به وجود بیاد.
پذیر و دور از انتظار نیست که مقامات پهلوی با چراغ سبز دولت آمریکا یا حداقل با اطلاع از عدم مخالفت جدی اونها با این مذاکرات به این کار دست زده باشند. دومین فعالیت مهم این حکومت بر اساس سیاست مستقل ملی برقراری مناسبات با دومین قدرت کمونیستی جهان طی اون برهه زمانی یعنی جمهوری خلق چین بود. این کشور در نقطه مقابل جهان کاپیتالیستی غرب قرار داشت. از این رو کاملا طبیعی بود تا این زمان رابطه رژیم سلطنتی تحت سیطره غرب در ایران با حکومت کمونیستی چین مسالمت آمیز نبوده باشه. حکومت ایران در اواخر سال 1349 جمهوری خلق چین رو به رسمیت شناخت و نماینده ایران در اجلاسی مجمع عمومی سازمان ملل دیدگاه مثبت خود را در مورد این کشور ابراز کرد. و اندکی بعد از اون اشرف و فاطمه پهلوی در رأس یک هیئت سیاسی وارد پکن شدند و با مقامات چینی مذاکره کردند. این مناسبات نسبتاً دوستانه دو طرف تا وقوع انقلاب در ایران ادامه داشت و حتی در ماه‌های منتهی به سقوط رژیم پهلوی بیشتر هم شد. چنانکه در خرداد ماه 1357 وزیر امور خارجه چین به ایران اومد. و مهمتر از اون 3 ماه بعد یعنی در شهریور ماه رهبر چین به منظور مذاکره با سران حکومت پهلوی وارد تهران شد. گفته میشه که این اولین سفر بلندپایه‌ترین مقامات چین به کشور غیر سوسیالیست بوده. حکومت پهلوی علاوه بر برقراری مناسبات با دو ابرقدرت کمونیست یعنی شوروی و چین در دهه 1340 از راه‌های دیگه هم تلاش کرد وانمود کنه که در سیاست خارجی خودش مستقل عمل میکنه. یکی از اقدامات مهم در این زمینه سفرهای خارجی مکرر پهلوی دوم و همسرش به کشورهای دیگه جهان بود که با سخنرانی‌های شعارگونه محمد رضا شاه و تبلیغات گسترده عوامل رژیم پهلوی در داخل و خارج کشور در این سفرها همراه بود. چنانکه از فروردین 1341 تا دی ماه 1353 45 سفر به کشورهای دیگه انجام شد. تا اونجا که بنابر اظهارات طی نیم قرن اخیر هیچ رهبر سیاسی به اندازه شاه وقت ایران به کشورهای دیگه جهان سفر نکرده بود. مهمترین و پرسر و صداترین سفرهای محمد رضا شاه در تابستان 1345 انجام شد. چنانکه در تیر ماه از 2 کشور کمونیست اروپای شرقی یعنی رومانی و یوگسلاوی به علاوه کشوری از آفریقای شمالی یعنی مراکش دیداری رسمی داشت و کمی بعد یعنی شهریور همون سال دور دیگه سفرهای خودش رو به اروپای شرقی آغاز کرد. سفرهایی که ادعا شده مرحله نوینی از تجلی دکتریان شاه در امر روابط کشورهای میانه و کوچک در قبال قدرت‌های بزرگ بود. روابطی که مدار اون بر تعاون و همکاری مشترک ملت‌ها و کشورهای میانه و کوچک برای بی‌نیازی اونها در برابر قدرت‌های بزرگ قرار داره. پهلوی دوم در همین سفر ادواری و در یکی از سخنرانی‌هاش در کشور بلغارستان از این مسئله سخن به میان آورد که دنیای معاصر بیش از هر زمانی به عدالت احتیاج داره و در ادامه هم بر لزوم همکاری و تعاون میان کشورهای مختلف جهان تاکید کرد و گفت دنیای امروز از وسعت یک شهر تنگتر شده و سرنوشت‌ها هم به هم مرتبط هست. در چنین دنیایی وجود تبعیض و وجود استعمار اگرچه در سرزمین دور افتاده باشه درست مثل آن است که پشت در خانه ما ایستاده است و اجازه ورود می‌خواهد.